اقتصادی مرغوب به صنعت است. از نظر مرحله سوم سرعت عمل کار میره بالا. مرحله چهارم نیروهای تخصصی و نیروهایی که حرفه‌ای باشن نیاز نداره. عجب برفی داره میاد واقعا. سلام. سلام خشمه. حالت چطوره؟ خوبی؟ خوبی سلامتی؟ چه برفی ماشاءالله داره میاد. این برف اگه ادامه دار باشه فوق‌العاده است. بیاره. خوبی؟ سلامتی؟ عجب برفی. سلام بر بینندگان عزیز. وقت همگی به خیر و شادی باشه انشاءالله. ما امروز رفتم به سراغ یک کانال ستم میگی بنده خدا خانم از عادل شدابی. پیداش چرا؟ هر چه زنگ زمان پیداش یعنی گوشش خاموش می. هرچه هم دنبالش گشتم با آدرس پیداشون نکردم. حالا چند حسه دستگاه مشترک مورد نظر خاموش می باشد. لطفاً بعد از تماس بگیرید. Sorry, the number you have dialed is switched off. Please try later. خاموش. ما هم خیلی گشتم اتفاقا برف هم این منطقهشون اونجا برف زیادتر اومده. اون سرطه پیداش نکنم. حالا تا دوباره باز مجدد زنگ بزنم پیگیرش کنم هم سوری وضعیتش شارژش خلاص شه مشکلی نیست. ممکن مشکلی داشت ولی واقعا برف آمدی. دست دار میکنم همون زحمت کشیدیم. بفرد دستانشون بیان. حوله کیلی؟ حوله نه شوشی آنشوسیش؟ چیزی بیارم؟ نه دست در نکنه متشکر. الان ما بندگان خدا دست در نکنه متشکر. خب ماهرک کنی هم دنبال را گشتیم. البته ما به توصیه این مشترک های عزیزی که خسته آبی؟ خسته که نه از اینکه نمیشو خواستم باشون صحبت کنم یه خورده نگران کنم. حالا به هر حال با اپراتور هم هماهنگ نکردم میگم سرزده برم سراغشون. خب حالا بعد ببینیم اگه جا باشیدم پیغام هم براشون گذاشتم اگر که جواب داد خب براشون سراغشون اگه جواب نه هم که دید بیننده عزیز ما از دست ما و خدا نکرده دلخوری چیزی نداشته باشه که ما وظیفه خودمون را انجام دادیم. ولی متاسفانه
خیلی جشتی زن جمعشو زای گوشن خاموش بید خود خاموش بی ولی خوب پیام ببینن بخونن گوششو درسته بود شاد شما چه خبری رو چه خبری نبی؟ نه چه خبری نبی من دیرو می زنگ زدم گوشیت در دسترس نبود یه مدار از مسیری که یه مدار مسیر کردن آنتن میرم سین نهارم بود تا هر چه تا بگم بیاره زندان رستوران غذا برسید نه همین رو حس بخوردن این داغی زنیم چی دوست داری شبان باش برد؟ فکر کنم فیلم؟ نه کنسر ماهی اینه داریم؟ حس بگه خب الان بوم آبجوش یا تنهایی وسط سیره برم اونی بود همینه اونه برادرامون خواهامون بالاخره ایران من میارم ولی بیکار میارم سر نره چون واقعا آدم تنهایی اذیتی بود حالا صبحان بتا با هم بریم خب یه مقدار کار دارم و اینو حالا اگر دین چوبی زنگ دین جواب دا و نیاز میخواستی به دوست داشتی بی تمام باش دست سلام که پرانم بابت چایی نوشه تمام برم بابت چشی زیش بتام اینو برام تو برس نه را دوش آمیام سراغی کامرامون بدون کنسروله بمون آبجوش ایرنه؟ ها خب ظرفی که آبجوش می باشه گوش اومدیم او چیزی از جوشه داره نه همین رو مشتاق خیلی میزنی روشن چی نبودش؟ نمیسته یا؟ پرچمش شما دار اشتباه که دارن 20 دقیقه وقتی گریم خب بیام کمکت بیرون آماده ای بیرون؟ چی داری؟ آماده ای سر هوا سر تو صندلی برام سید داری؟ صندلی هستم دستم این چاکمانه داره خودش برف هم دیگه تموم میشه این برف ولی خوب صبح خوب زید ولی خوب
والا. سوزی تمامه. چیزه بیار تو فلزی نداره. Jajamän. غذاهای سریع و آماده. گاز روشن کن. روشنه. بس. باید بون داخل شارژ کنی. عملیات سلام. سلام میکنم. پیازم باری. دوباره برف برام میشه برفی مشکل داره میاد. به به به. برف دوباره شروع کرده به برف اومدن. عالیه. خب ایده خوب داشت. مادران
تراکتورم بریزه اینجا که بعد از فیلمش جانم خوبی؟ ها خب باشه پلیس چون ما خب برنامه‌ریزی باید بکنیم خب خدا باشه طور نیست اگر بود شد بیا مشکل نداره طور نیست اگر زیاد چیزی نبود باشه مشکل نداره ممنون بزرگواری که دست در نکنه قربانه خیلی زحمت دست در نکنه قربانه یک برف ماشاءالله داره میاد بفرما دست در نکنه متشکرم یه غذای حاضری ولی نون داغ بینندگان عزیز واقعا جاتون خالیه اینجا هرچند غذای سر ساده ایه اما خب به هر حال در کنار شما و این روز برفی واقعا میچسبه انشالله که یه روز قسمت بشه دور همین میز جمع بشیم و انشالله یه نهار شام مفصلی با هم میل کنیم انشالله. بفرمایید دست شما هم نکنید ممنونم. دست در نکنه نوش جونت بشه راحت میخوام دست بکنم tam biraz yerine ماشاءالله واقعا برف داره میاد میتونم رو خودت خدا میخواد نمیشه برف عالی من تو رو برد همه شو خب پروانه بیرون امروز یک کاری داره لاغل امروز که تو خونه کمکش کنیم فقط هر کاری دیگه امروز یه بار تا ماهسامی رو خب هوا هم برفیه جایی هم کاری انجام نمیدیم فقط بعد این بارا برم یه سری سر ساختمونه بزنم
بالا هم چطوریه بعد ساختمونن با این برف بارندگی اینه که انجام بده به چه شکلی داره انجام کشی داره بود تا هر کاری داری؟ کار دارم دارم آنجا خوردن نوت تیری بپرزم نوت تیری؟ تنها منی سرما؟ کاری نیه گاز روشن کنم خود تنها نیتری به تمام ایشگاه کمک کرد ها؟ میتونم زنگ زنم مرداد اون بچه هاش بیان هم کمک کن همین مقداری اون گوهرنسی خونشون رو شو هم دور همون میرو عجب ببستم بترم بیام روی پزمی همس اونو بره ما رو انجام بود خمیر بیشتر درست کنیم خواهم داری دیمونه اضافه کندی بردم اینه هم بردم این هر چی که نیاز داریم وصله به شما زنگ زنم بگم مقدار بگم بالگاری بیاد نیاز نه؟ داری نیاز نیست هم بارونه فرشت کنم در خسته بوست مرسال سرمان خب بلش کن اصلا خطر نمیخواه بزنی من معدم نبایی ما نیستونم امروز یارم نون پیری بهتره نون پیری بهتره بوست خب باشه به هر حال یه دیگر داغی شد باز کرده بودیم حالا دیگه امروز بگم بیارید که هر که از یعنی بگم من کنم نبود دستگانه که خسته بود نه شما هم خسته بود ما هم باید کمک کنیم و سطحی بکن نه دیگر کار ما هم شریک همین زندگیم همین کار داریم خورد خوراک و کسب کردن ظرف و بیشتر بیتره پیارش خب تمام برم یه سری و بیایید میکنم تمام برم بپوشم یه لباسی و برم یه سری بزنم و بالا ساختمونه و بعد میرم ده نونی سونی میارم ده نارتش رو نون میخواد بپرزی میگم ده موقعی لباس جر باری؟ همین کافان داشتم دارم رو من سه ساختون میزنم خب خداشون اینقدر هوا هم دوباره باز آفتابی شد برفش هم زیاد چیز نبود خب بریم این سه ساختون
دستگاه بکشیم که حداقل اگه کسی بودیم یعنی وقت اومد دوباره سر لایدن باید برده با یکم راستش کنیم تا بچه بخوایم نورگیر شه اسم میره خیلی بارندگی بیه خدا را شکر میزاد خوبه مشکلی نره اگه روغات سیمانی کشیدیم روی این سقف به خاطری که تازه سیمانش کرده بودیم یه مقداری نشتی آب داشت برای پایین و به همین خاطر ما اومدیم یه سیمان دوآبی کردیم و این ترک مرکاشو پر کردیم که آب دیگه نفوذ نکنه پایین. همونجوری که مشاهده میکنید آب هم روانه طرف ناودون میشه و همین که دیگه اگه چیزم گاهی دیگه جمع شده دیگه پایین نمیره خدا را شکر از ناودون دیگه میره پایین. اونجا هم میره تو محبته و خارج میشه. خدا را شکر دیگه مشکلی از نظر فعلا این محبته و اینا نداریم، ولی یکی دو تا از بینندگان عزیز خواستار این شدن که چرا سقف‌ها را به صورت شیبدار اجرا نمی‌کنیم. چند تا دلیل داره سقف‌هایی که ما به این شکل میزنیم. در مرحله اول این مناطق هر چقدر نگاه میکنید ولون که یه خرپشته یا راپله سقف راپله رو بیان مثلا به صورت سقف شمالی ما بهشون میگویم یا به صورت شیبدار اینا را اجرا میکنن وگرنه بقیه ساختمان ها به صورت مسطح است. حالا دلیلی که مسطح اینجا میزنن چیه؟ در مرحله اول مقاوم بودن این سقف از نظر زلزله و باد و بارهای افقی را خیلی تحمل. مرحله دوم از نظر قیمتی و اقتصادی مرغوب به صرف است. از نظر مرحله سوم سرعت عمل کار میره بالا. مرحله چهارم نیروهای تخصصی و نیروهایی که حرفه‌ای باشن نیاز نداره و به راحتی اجرا میشه. و مراحل بعدی که ما اگه بخوایم نگاه کنیم ببین یه وقت میبینیم ما این سقف‌ها رو به صورت شاید 10 طبقه در شهرستان ها و شهرهای دیگه انشالله داریم برگزار میکنیم تا 10 طبقه حتی بیشتر از 10 طبقه داریم استفاده میکنیم. خب اینها به صورت یه سری تأسیسات ما روی اینها قرار میگیره. تأسیساتی که ما داریم مثل سرمایشی هست. ما الان این 2 طبقه ساختمان به صورت کانال های ایجاد شد. شما کولرهای آبی اینجا قرار میدین و به وسیله این کانال ها در هر طبقه هدایت میشه، بادش پخش میشه تو اتاقهایی که انشالله بعداً کانال ها داره اجرا میشه و اون هم مال مثلا طبقه آخر هست. اگر به همین سبک ادامه داشته باشه ما چند تا کانال را به صورت عمودی روی هم قرار میدیم طبقه به طبقه که هر طبقه مثلا وقتی روی پشت ما میری میبینی تا
بعضا 5 تا 6 تا 10 تا کانال اومده بالا و هر کانالی مثلا مختص یک طبقه است. بعد از همینا مهمتر باز هم داریم که تانکرهای آبی هست که ما بعضی وقتا مشکل آب پیش میاد و کمبود آب هست. یه منبع‌های ذخیره میذارن زمانی که آب داخل لوله ها هست و آب شهری به قول معروف فشار بالایی داره، این میاد روی این مخزن. توی این مخزن الان اگه توجه بکنید پشت بغلی ما دقیقاً به همین شکل یک مخزنی اونجا قرار داده. رو اکثر این پشت بومایی که نگاه میکنید میبینید که آره، حتی ساختمان و خانه خودم اگر این بغل اینجا و ببینن بله اونجا هم ما مثلا منبع ذخیره آب داریم، اون پشت بوم اونجا منبع ذخیره آب داره. یعنی کلا حتی پشت بوم‌هایی که پایین‌تر از ما هستن همه منبع‌های ذخیره آب هست. اینا معمولا وقتی کمبود آب پیش میاد این آب ذخیره بالا هم ارتفاعش بالاست و هم فشارش جوری هست که تأمین میکنه این طبقات. از همه مهمتر عایق بندی این سقف هست. سقف های شمالی یه مقداری عایق بندیشون از نظر عایق های رطوبتی، جلوگیری از رطوبت و نم دادن و بارندگی و اینا یه مقداری سخت هست. باد کم که میاد اینا را یه خورده لرزششون به وجود میاره و باعث میشه که نشتی آب داشته باشن و آسیب به خونه بزنن. بعد لوله های بخاری هایی که ما مثلا اینجا کار میذاریم، لوله های پکیج داریم، لوله های بخاری داریم، لوله های هود داریم، لوله های آبگردون داریم. از این قبیل لوله هایی که ما اینجا به کار میبریم اگر ما بخوایم اینا رو توی سقف شمالی یا همون سقف شیبدار همه اینها رو بخوایم بدیم بیاد بیرون، خب یک سوراخ‌کاری های زیادی میشه برای این سقف ها و عایق بندیش فوق العاده سخت و مشکل میشه. پس این دلایلی داره برای این کار که معمولا از این سقف ها مسطح استفاده میکنن. این هم جهت این گفتم که اون دوست عزیزمون خواستن بدونن که موضوع این کار چی هست. آیا این سقف ها فقط تو مناطق عشایری به کار میره یا تو مناطق شهری هم هست؟ بله، هم عشایری و هم شهری سقف ها بیشتر اینجا به این شکل و به این سطح اجرا میشه. فقط مناطقی داریم ما مناطق شمال بارندگی های زیادی اونجا میاد. تو فصل تابستون هم حتی بارندگی ما داریم که اونها رو میان به صورت شیبدار اجرا میکنن که اونم یه شرایط خاصی برای خودش داره. تأسیساتشو دوباره طراحیش به گونه‌ای دیگه هست و یه سری مسائل اینجوری. حالا ما خدا را شکر که این سقف ما الان با این کاری که انجام دادیم، هم اون یکی سقفمون و هم این سقفمون از نظر هنوز یعنی ما عایق بندی اصلی کاریمون رو انجام ندادیم. چرا؟ چون اینجا خیسه. ما اگه بخوایم اون عایق بندی رطوبتی رو بخوایم اجرا بکنیم روی این سقف‌های نمدار و نمناک به هیچ عنوان نمیشه اجرا کرد تا این خوش بشه و اون جوابدهی ما رو بده. به خاطری که اگر روی این نم ما بخوایم اون عایق را انجام بدیم دقیقاً به راحتی بلند میشه، با یک باد کوچیکی میاد هوا میره زیرش و دقیقاً مثل یک ورقه کامل بلند میشه. پس این باید حتما خشک بشه و انشاءالله بعد اون مراحل بعدی رو انجام بدیم. حالا ما بعد از اینکه اینجا خشک شد شاید خشک کامل نشه و چون به فصل زمستان هست و احتمالاً هر یکی 2 هفته، 1 هفته، 3 هفته حالا کم و زیاد بارندگی رو داریم. حالا در حد 1-3-4 روز اگر این یه فرصتی داشته باشیم ما یه غیر خالی ما میکشیم این غیر خالی رو که انشالله تو فصل گرما که این قشنگ هوا بخوره و گرما بخوره خوش بشه بیایم بعد این عایق ایزوغان رو انجام بدیم. حالا بیاری خدا ما الان هیچ مشکلی نداریم در این زمینه و من نگران همین بودم، گفتم یه وقتی نشتی آب داشته باشیم که خدا رو شکر نداریم. حالا میریم اون ساختمان هم از زیر نگاه میکنیم چون اون ساختمان هم تازه ما کاراش انجام دادیم ولی
شمعای زیر سقفش مقداری هست. خب خدا را شکر که انگار نعمت خداوند تبارک و تعالی دوباره داره نازل میشه بر عموم مردم. یه لحظه هوا خوبه، یه لحظه دوباره بارندگی و برف و بارون میشه و انشالله که هرچه خداوند بخواد رحمت الهی را نازل. خب همون جوری که بینندگان عزیز مستحضر هستید، ما این سقف را بخش از این شمعایی که زیر این تیرها هست گذاشتیم بمونه، ولی تیرهای اصلیمون رو در آوردیم شمعاشا و به همین خاطر هنوز شمع هست و خدا را شکر این سیمانی که ما روی این ریختیم هنوز بدون یه ذره غیر یا یه ذره ایزوگام، ولی خدا را شکر هیچ نشتی آنی نداره. این چقدر باد کولاک طوفان داره این چیکار میکنه. خدا را شکر این باد و سرما برای درختان خیلی عالیه، برای محیط زیست خیلی خوبه. باید این درختان اینقدر سرما بهشون بذاره تا اون کرم و آسیب و آفتهایی که داره را این سرما از بین ببره و انشالله همینجور هم هست. شاید برای بعضی از بینندگان عزیز این صحبت هایی که من دارم میکنم در مورد ساختمان خیلی به مزاجشون نیاد، ولی من برای اون دست از عزیزانی که خیلی کنجکاو هستن که بدونن من این توضیحات لازم را ارائه دادم. امیدوارم که منو ببخشید در این باره زیاد دیگه حرف نمیزنم، سرتون درد نمیارم، وقتی هم نمیگیرم. انشالله بریم برای خونه و استراحتی که داشته باشیم تا ببینیم در خونه انشالله چی خواهد گذاشت. ممنونم. خب ممنونم. بله. خدا را شکر نعمت الهی دوباره داره میاد و این صفی هم که درست کردیم الحمدلله. آره خیلی عالی. خدایا شکر. خیلی هم خوب، خیلی هم باحال. سایه دراز کنم سرد کنم؟ نه خوب، هوا خوبه، یعنی خیلی سرد نیست ولی کمی همین بارندگی یا آفتاب یا بارون. من دستان بشون میده بیام. Baba Bran perenunda چی خیلی اسم بیاد؟ وسیله هرچی خیلی بود تا یابان هندی بسمون بیارم هرچی بوسی دستمته حالا سایی کنو چی کمی زنگ میزنم آفرم. خب باشه دیگه خاطر آرد خمیره رو میگه هوا سر یه موضوعی هم بی که یکی از بینندگان عزیز برای ما کامل گذاشته بود که این لوله‌های آب چون رنگشون خب قطعا یکشون آب سرش آب گرمه و رنگ کاشا سفیده، اینا رو هم رنگ سفید بزنید. کاملا حرفشون درست هست. از پیشنهادشون ما واقعا استقبال میکنیم، خیلی هم خوشحال شدیم از حرفشون و از اینکه به اینجور مسائل توجه میکنن. اما یه موضوعی هست که میخوام خدمتتون عرض کنم. تقریبا میشه گفت هولوش بگم شاید بیش از 30 سال پیش من این ساختمان رو درست کردم. من اون موقعی که من این ساختمان رو درست کردم شاید تعداد معدودی ساختمان تو این وضعیت و تو این موضوعات و تو این رنج بود. یعنی بهترین ساختمان از نظر ساخت ساز اون زمانی که من 30 سال پیش این ساختم. و اون موقع لوله‌هایی که ما استفاده می‌کردیم برای لوله‌های آب دقیقاً همین ها بود. یعنی مثل الان نیست که لوله‌های 5 لایه و لوله‌های سفید یا PVC یا لوله‌های نیو پایپ، سوپر پایپ اینا استفاده بشه. اون موقع واقعاً تو کار نبود هنوز، یعنی هنوز اینجا رونق نداشت.
اما مثلا که میخوام خدمتتون عرض کنم اینی که ما انشالله قصد داریم وقتی ساختمان های بالا آماده شد یکی از طبقاتش را ما با پروانه انشالله میریم اونجا میشینیم و یه سری تعمیرات اینجا میخوام انجام بدم. من جمله این کمدها و کابینت های آشپزخونه میخوام کامل عوض کنم و این یخچالا رو عوض کنیم. یه سری داخل سرویس بهداشتی و حمام میخوایم یه کاشی های جدید دوباره کار کنیم. یه رنگ آمیزی انشالله برای اینجا در نظر بگیریم. اینا یه مقدار کار داره ولی خب الان چون ما در اینجا ساکنیم این کارها دشواره و دست و پاگیره و خیلی آدم اذیت میشه. ما انشالله قصد داریم که اونجا آماده شد بریم در اون ساختمان مستقر بشیم و اینجا رو کامل تخلیه کنیم که نیروهای کاری، کارگرها و متخصصینی که میخوان کار کنن هم آزاد باشن و هم این ابزار اساسی تو دستبالشون باشه. این باید کامل تخلیه بشه. این هم خواستم به سم نظرشون برسونم. من از همه بینندگان واقعا تبریک عرض میکنم عید کریسمس را بهشون که انشالله بهشون خوش گذشته باشه. روز اولش هم که دیروز بود انشالله ما این موضوع رو هم به سهم خودمون تبریک و تهنیت عرض میکنم خدمت یکایک شما این سال 2026 میلادی و کریسمس. ممنونم. سال خوبی داشته باشیم. براتون دعا میکنیم که انشالله در پناه خداوند شاد و سرحال و پیروز باشیم. ممنونم. خدا نگهدارتون.